به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. امروز قرار هست با همدیگه یک سبد زیبا ببافیم که به شکل یک کدو حلوایی فوق‌العاده. من اون رو بافت زدم. بریم با همدیگه این آموزش رو داشته باشیم. ابتدا اطلاعات مربوط به بافت این کار فوق‌العاده زیبا رو بهتون میگم. در رابطه با نخ این کار بخوام دوستان براتون توضیح بدم، من اومدم این بافت رو با نخ کنف طبیعی بافت زدم که پرزدار هست. همینطور که میبینید پرزهای آزادی داره، چون که این الیافش خام هست و فراوری شده نیست. ولی یکی از بدیهای این نخ این هست که این پرزاش میریزه و یه خورده بافت باش، یعنی همه جا رو ممکنه پرز برداره. میتونید اگه بخواید از نخ کنف استفاده کنید با نخ کنف هایی هست که فراوری شده هستش، خود صاف تمیزتره. ممکنه تکلا باشه، خیلی نازکتر باشه، کار که شما میتونید 2 تا 3 تا از اون نخ‌ها رو کنار هم داشته باشید و بخواید اون رو ببافید. یا اگر هم از نخ کنف دوست ندارید استفاده کنید، میتونید از انواع نخ‌های مکرمه پلی‌استر، مکرمه کتان، چند سوزنه استفاده کنید. اندازه بافتتون هم اگه نختون هر چقدر ضخیم‌تر کار بزرگتری بهتون میده و نختون ضخیم نباشه خب کار کوچیکتری هم خواهید داشت. این هم درون پشت سبد هست که من یه دسته خیلی خوشگل براش درست کردم. فوق‌العاده است این کار دوستان. من چون خواستم که این کار یه کار روستایی و طبیعی تری باشه، اومدم از نخ کنف طبیعی استفاده کردم. ولی همونطور که گفتم شما از هر نوع نخ دیگه ای که دوست داشتید میتونید استفاده کنید. قلابم قلاب شماره 5 بوده و من یه مقدار از این باز هم نخ کنف هست ضخیم ترش رو انتخاب کردم برای اینکه دسته بافت رو داشته باشیم. حالا 2 نوع دسته بافت رو میتونید ببافید که توی ویدیو همه توضیحات رو بهتون گفتم. بریم با هم دیگه این آموزش رو داشته باشیم. امیدوارم که از بافتش لذت ببرید. قبل از اون ممنون میشم که تا یادتون نرفته ویدیو رو لطفاً لایک کنید، کانال رو سابسکرایب داشته باشید تا آموزش‌های جدید ما رو از دست ندید و لطفاً ویدیوها رو فقط و فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. برای شروع بافتمون ابتدا میایم یک حلقه جادویی میزنیم و یک زنجیره‌ای که زدیم به عنوان اولین پایه کوتاه برامون حساب میشه و ادامه میدیم درون حلقه شروع به بافت پایه کوتاه میکنیم. 1 2 8 تا باید پایه کوتاه داشته باشیم که اولیش میشه این زنجیره و بعد از اون 7 تا پایه کوتاه دیگه میبافیم که با این زنجیره‌ای که زدیم روی هم بشه 8 تا پایه کوتاه. خب به این صورت بشماریم یه بار پایه هامون رو. 1 2 3 4 5 6 7 پایه کوتاه و کوتاه اول رج که روی هم میشه 8 تا پایه کوتاه زدم. حالا نخ حلقه رو میایم کامل میکشیم. اینجا میخوایم بست بزنیم روی، ببینید این زنجیره اول شروع رجمون هست، به این زنجیره کار نداریم. میایم روی اولین پایه کوتاهی که بافتیم بست میزنیم. بافت رو از پشت کار میزنیم. دقت کنید تا پایان رج به این صورت بافت میزنیم. قلاب رو از درون حلقه پایه کوتاه اولی که بافتیم بیرون میاریم به این صورت. نخ حلقه رو هم میکشیم و اون رو بیرون میاریم. به این صورت ما بست از پشت بافت زدیم به این شکل. خب حالا برای اینکه کارمون محکم بشه همونطور که گفتم تا پایان رج به این صورت این کار رو انجام میدید. دقت کنید که اشتباه نبافید، چون بعد از این گره‌ای که میگم میزنید دیگه نمیتونید اون رو بشکافید. به این صورت وارد میکنیم توی کارمون و اون رو میکشیم. اینجا یک گره محکم زدیم و این میشه شکل بافتمون. حالا برای شروع رج دوم میام روی اون زنجیره همینجا که الان بست زدیم قلاب رو وارد میکنیم. اولش شاید یه خورده صفر باشه و نخ میگیریم میکشیم میاریم بیرون. اینجا یک زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه کوتاه. خب و کنارش توی همون فضا یک پایه کوتاه دیگه میبافم. ادامه میدم میام روی پایه بعدی 2 پایه کوتاه میبافم.
ما یک گردبافی رو قرار هست انجام بدیم. پایه بعد 2 پایه کوتاه. خب به این ترتیب این الگو رو ادامه میدم. روی هر کدوم از پایه ها 2 تا پایه کوتاه تا پایان رج میبافیم. به این صورت دوستان من رج رو به پایان رسوندم. در آخر رج با اون زنجیره اول رج باید 16 تا پایه کوتاه بافته باشیم. بست آخر رو که میخوام بزنم میام روی، ببینید این زنجیره کارمون هست، این اولین پایه کوتاه. میام روی اولین پایه کوتاهی که بافتم از پشت بافت قلاب رو وارد میکنم و نخ رو میگیرم میکشم میارم بیرون به این صورت و یک بسته از پشت بافت زدم. خب باز همونطور که گفته بودن یک مقدار نخ حلقه رو گشاد میکنیم، کار رو از داخلش رد میکنیم، به سمت بیرون میکشیم، یک گره محکم اینجا برامون تشکیل میشه. همونطور که گفتم دقت کنید کار رو اشتباه نبافید که نمیتونید بازش کنید. خب این میشه پایان رج دوم. حالا در ادامه بافتمون برای شروع رج سوم همون جایی که الان بست زدیم میشه زنجیره اول رجمون، قلاب رو وارد میکنیم و نخ رو میکشیم به سمت بیرون میاریم. اینجا یک زنجیره میزنم به عنوان یک پایه کوتاه. میام روی پایه بعدی. پایه بعدی کنارش است، دقت کنید مخفی نمونه. روی پایه بعدی 2 تا پایه کوتاه میبافم. اگه نختون نازکه فکر میکنید ابتدای رج رو گم میکنید مارکر بدید. پایه بعد یک پایه کوتاه، پایه بعدی ادامه میدم با 2 پایه کوتاه. توی این رج روی یک پایه کوتاه میبافیم و میایم روی پایه بعدی تکرار میکنیم 2 پایه کوتاه، یک جا بافت میزنیم به این صورت. یک کوتاه، 2 کوتاه، 1 کوتاه، 2 کوتاه و به همین ترتیب کار رو به پایان میرسونیم. در پایان ما 24 تا پایه باید داشته باشیم. به این صورت پایه آخر رو باید جفت ببافید و در آخر رج نخ حلقه رو آزاد میکنیم. میایم روی اولین پایه کوتاه، این زنجیره بافتمون هست، این اولین پایه کوتاه. روی اولین پایه کوتاه قلاب رو از پشت بافت وارد میکنیم و نخ حلقه رو میگیریم میکشیم به سمت پشت میبریم، یک بسته از پشت میزنیم به این صورت. خب این نخ رو میتونیم اینجا حالا که خورده میکشیم و کارمون رو به این صورت از درونش رد میکنیم. نخ رو میکشیم و کارمون اینجا به این صورت فیکس میشه. خب این پایان رج سوممون. خب حالا برای شروع رج چهارم همون جایی که بست زدیم میشه همون زنجیره. قلاب رو به این صورت وارد میکنیم و نخ میگیریم میاریم بیرون. یک زنجیره اینجا میزنیم به عنوان یک پایه کوتاه. میام روی پایه بعد یک پایه کوتاه میبافم. پایه بعدی 2 پایه کوتاه، یک جا بافت میزنم. پایه بعد یک پایه کوتاه، بعدی یک پایه کوتاه و پایه بعدش 2 پایه کوتاه. یعنی ما روی 2 تا پایه هر کدوم یک پایه کوتاه میبافیم. پایه بعدیش رو میایم افزایش میدیم. به این ترتیب روی 2 پایه هر کدوم یک پایه کوتاه و پایه بعد افزایش. خب به این صورت این الگو رو تا پایان رج تکرار میکنیم. در آخرین دونه رج پایان رج باید 2 تا پایه ببافیم، یعنی اینجا باید افزایش داشته باشیم. به همین ترتیب کار رو به پایان میرسونیم. در پایان رج ما 32 تا پایه کوتاه داریم. به این ترتیب من رج رو به پایان رسوندم. پایه آخر رو جفت بافتم و در ادامه بافت حالا همونطور که گفتم روی اولین پایه کوتاه، این زنجیره اولین پایه کوتاهی که داریم، قلاب رو به این صورت از پشت بافت وارد میکنیم
و نخ حلقه رو میکشیم میاریم بیرون و بست میزنیم. بست از پشت بافت به این شکل و نخ حلقه رو گشاد میکنیم. بافت رو از درونش میکشیم میاریم بیرون. خب به این صورت. این میشه پایان رج 4. برای شروع رج 5 همون جایی که بست زدیم، این نخی که اینجا برامون تشکیل شد، قلاب رو من با قلاب کوچیک‌تر برداشتم. قلاب رو به این صورت میکشیم میاریم بیرون و اینجا یک زنجیره میزنیم به عنوان یک پایه کوتاه. از روی پایه بعدی یک پایه کوتاه، بعدی یک پایه کوتاه، یعنی 2 تا پایه کوتاه تک هم بافتم. با این زنجیره رو هم 3 تا پایه کوتاه تک و پایه بعدی افزایش، یعنی 2 تا پایه کوتاه یک جا می بافم. ادامه میدم. 3 پایه کوتاه تک، 1 2 و 3. پایه بعدی افزایش، 2 پایه یک جا بافت میزنم. خب به این صورت این الگو رو دور تا دور ادامه میدم. در آخر رج باید 40 تا پایه کوتاه داشته باشه. به این صورت رج رو که به پایان رسوندیم، دونه آخر رو اومدیم جفت بافتیم، افزایش دادیم و برای بست میایم روی اولین پایه کوتاه. به زنجیره کار نداریم. روی اولین پایه کوتاه قلاب رو وارد میکنیم، از پشت بافت و نخ میگیریم و یک بست از پشت به این صورت میبافیم. نخ حلقه رو یک مقدار گشادتر و کار رو از درونش رد میکنیم و میکشیم تا آخر رج. بست به این صورت زده میشه. این میشه پایان رج 5. حالا برای شروع رج 6، همین جایی که الان اومدیم بست زدیم، این زنجیره اول میاد بالا، قلاب رو وارد میکنیم و یک نخ میگیریم. اینجا رج 6 هست. یک زنجیره میزنیم به عنوان اولین پایه کوتاه و از پایه بعدی دقت کنید مخفی نشه، 3 پایه کوتاه میبافم. 1 2 و 3 که با اون زنجیره رو هم میشه 4 تا پایه کوتاه و پایه بعدی میام 2 پایه کوتاه میبافم و افزایش میدم. ببینید به این صورت. ادامه میدم. 4 تا پایه کوتاه تک میبافم. 1 1 2 3 و 4. پایه بعدی میشه افزایش. 4 تا پایه 2 تا پایه کوتاه یک جا بافت میزنم و به همین ترتیب این الگو رو ادامه میدم. در نهایت من 48 تا پایه کوتاه دارم. خب به این صورت بافت رو که رج رو به پایان رسوندم، آخر رج رو جفت بافتم. ببینید دوستان، این اولین این زنجیره‌ای هست که بافتیم، این پایه کوتاه هست. میام روی اولین پایه کوتاه قلاب رو وارد میکنم و نخ رو میگیرم به پشت بافت میبرم. به این صورت بسته از پشت بافت میزنم. نخ رو میکشیم و کار رو از درونش رد میکنیم. از رج 7 به بعد الگوی کارمون تغییر میکنه و پترنمون رو یواش یواش میایم شکل میدیم. برای شروع رج 7 الگوی بافتمون متفاوت میشه. میخوایم پترنمون رو ایجاد کنیم. همون جایی که بست زدیم، این حلقه‌ای که اینجا هست میکشیم، نخ رو از درونش میاریم بیرون و یک زنجیره میزنیم معادل یک پایه کوتاه. میام روی پایه بعدی. دقت کنید پایه بعدی مخفی نمونه. البته برای من که نخم زخیم هست مشخص است، ولی تو نخایی که خود ضعیف‌تر هست و زخیم نیست ممکنه مخفی بشه. یک نخ دور قلاب انداختم، اومدم روی پایه بعدی یک پایه متوسط بافتم یا پایه ساده. به
به این صورت از هر 3 نخ میکشم میارم بیرون. پایه بعدی به همین صورت قلاب وارد میشه، نخ میگیرم و هر 3 نخ رو یکی میکنم، یک پایه متوسط. حالا پایه بعد رو میام افزایش میدم با 2 تا پایه متوسط یک جا، 1 و 2. اینجا افزایش دادم. 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه متوسط، 1 پایه بعدیش 2 و پایه بعد، یعنی از پایه بعد میشه تکرار از ابتدای رج. پایه بعد یک پایه کوتاه میبافم، 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه متوسط. این الگو رو 8 مرتبه تا پایان رج تکرار میکنم. پایه بعدی میام افزایش میدم، یعنی 2 پایه یک جا میبافم، 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه متوسط، 1 و 2. پایه بعدی یک پایه کوتاه و به همین ترتیب این الگو رو ببینید یه هلال داره میگیره کارمون. به همین ترتیب گفته شده تا پایان رج تکرارش میکنم. به این صورت رج رو که به پایان رسوندم، پایه آخر رو یک پایه متوسط تک بافته شده. میایم روی اولین، ببینید این پایه زنجیره‌ای هست که ابتدای رج زدیم که گفتیم به عنوان یک پایه کوتاه و این اولین پایه متوسط هست. میایم روی اولین پایه متوسط، ما قلاب رو وارد میکنیم از پشت بافت و نخ میگیریم، به پشت میبریم و یک پایه بست میزنیم به این صورت و باز نخ حلقه رو دیگه، حالا من از رج بعد دیگه بست کار رو نمیگیرم، به همین صورت هست. بست میزنید، روی زنجیره بسته میزنید، هر پایه‌ای که بعد از زنجیره بود روی اون پایه بست میزنید و به این صورت یک حلقه ایجاد میکنید و کار رو از درونش رد میکنید. این میشه، ببینید شکل بافت رو، برآمدگی یا برجستگی یا کار رو ببینید. 1 2 3 4 5 6 7 8 قسمت هستش این کار. برای شروع رج هشتم همون جایی که بست زدیم و این زنجیره اینجا برامون، این لوپش اینجا هست، قلاب رو وارد میکنیم، نخ میگیریم، به رو میاریم بافت رو. اینجا یک زنجیره میزنیم به عنوان یک پایه کوتاه و از پایه بعدی دقت کنید، پایه بعدی پنهون نمونه. قلاب رو وارد میکنیم، شروع به بافت پایه متوسط یا همون پایه ساده. 1 2 3 4 5 و 6 پایه متوسط بافتیم. از ابتدای رج این بافت رو تکرار میکنیم، یعنی پایه بعدی میشه یک پایه کوتاه و از دوکم رفت از پایه بعدیش شروع به بافت میکنیم و 6 تا پایه متوسط رو تکرارش میکنیم. 2 الگوی بافت همین هست، 3 4 5 و 6. پایه بعدی یک پایه کوتاه میبافیم. خب این میشه شکل بافتمون که البته این بعداً درون بافتمون هست، این روی کارمون هست. به همین ترتیب اون رو کاملش میکنیم. خب به این صورت رج 8 رو به پایان رسوندیم. الگویی رو که گفتم 8 مرتبه تکرار کردیم و بست رو هم به همون طبق چیزی که میزدیم زدیم و به این صورت رج پایان رسید. حالا برای شروع رج 9 همین جایی که بست زدیم و میایم یک لوپش کامل مشخص هست، قلاب رو وارد میکنیم و یک نخ میگیریم، میکشیم میاریم بیرون. اینجا رج 9 دیگه من زنجیره نمیزنم. خب میام روی پایه و
این نخی که اینجا گرفتم الان کشیدم بیرون برای من حکم یک پایه کوتاه نیمه داره. میخوام یک ادغام ببافم، 2 تا پایه رو با هم در واقع یکی کنم به این شکل که با پایه کوتاه. پس این نخی که گرفتیم میشه یک پایه کوتاه نیمه. میام روی پایه بعدی هم به این صورت یک نخ میگیرم، حالا اون رو میبافم. این حکم یک خوشه رو برای من داره. خب و در ادامه باف میام روی پایه بعدیش یک پایه بلند میبافم. روی 1 2 3 پایه بعد افزایش میدم، یعنی روی هر کدوم 2 تا پایه بلند میبافم به این صورت. همونجا یک پایه دیگه، 2 تا پایه یک جا بافتم، دوباره دیگه تکرار میکنم. پایه بعد افزایش 2 پایه بلند یک جا می بافم و پایه بعدی هم تکرار میکنم، باز افزایش میدم، 2 پایه بلند رو یک جا بافتم. ببینید یعنی این قسمت ما 6 تا پایه بلند بافتیم و حالا میام روی پایه بعدی یک پایه بلند می بافم و 2 تا پایه بعد رو هر کدوم یک کوتاه نیمه، یعنی فقط نخ میگیرم. یک پایه بعدی هم نخ میگیرم، 3 تا نخ دارم، همه رو یکی میکنم، یک خوشه به این صورت. خب این الگو رو 8 مرتبه تکرار میکنم. پایه بعدی یک پایه بلند بافته میشه و میام روی 3 تا پایه بعد افزایش میدم، 2 پایه بلند، 2 پایه بلند، 2 پایه بلند رو هر کدوم، یعنی 2 تا پایه بلند میبافم. خب 2 پایه بلند، 2 پایه بلند به این صورت. خب افزایش رو روی 3 تا پایه دادم، میام روی پایه بعد یک پایه بلند میبافم و 2 تا پایه بعد رو که اولش روی پایه کوتاه هست، هر کدوم یک کوتاه نیمه، یعنی فقط نخ میگیرم، همه رو با هم به این صورت یکی میکنم و این الگو رو 8 مرتبه تکرار میکنم. یک کوتاه، 3 پایه افزایش، پایه بعدش یک کوتاه بافتم، یک بلند، 3 تا پایه بعد افزایش، پایه بعدی یک پایه بلند، 2 تا پایه بعد باز کاهش میدم و اون رو یکی میکنم. رج رو که به آخر رسوندیم، بست آخر رج رو روی پای کوتاهی که زدیم بست میزنیم. به همون صورت قلاب از پشت وارد میشه و بست میزنیم به همین شکل که از ابتدای رج ما به همین صورت بست زدیم. حالا نخ حلقه رو یک مقدار گشادش میکنیم، کار رو از درونش رد میکنیم به این صورت. برای شروع رج دهم همون جایی که بست زدیم میایم قلاب رو وارد میکنیم، یک زنجیره میزنیم به عنوان یک پایه کوتاه و از روی پایه بعدی شروع به بافت پایه بلند میکنیم و روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند، یعنی 8 تا پایه بلند میبافیم. این قسمت بافتمون 1 2 3 4 5 ادامه میدیم، 6 و 7 8 تا پایه بلند توی این قسمت بافتم. از ابتدای رج میام تکرارش میکنم، یعنی روی پایه بعدی که روی خوشمون هست یک پایه کوتاه میبافم و بافت رو ادامه میدم. 8 تا پایه بلند، یک پایه کوتاه، 8 پایه بلند، یک کوتاه، 8 مرتبه این الگو رو تکرار میکنم. خب در آخر رج من اومدم بست زدم روی اولین پایه بلندی که بافته بودیم.
برای شروع رج 11 همون جایی که بست آخر رو زدیم و زنجیره اومد بیرون، یک نخ میگیریم، یک زنجیره میزنیم معادل یک پایه کوتاه و از روی پایه بعد، ببینید پایه بعد اینجا مخفی نشه، میام 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و 3 پایه بلند که بافتم، پایه بعدی رو میام افزایش میدم. وقتی که ما افزایش میدیم یعنی داریم کارمون رو پهن‌تر میکنیم. پس میام روی پایه بعدی افزایش میدم. 1 همونجا یک پایه بلند دیگه. 2 ادامه میدم بافت رو. 4 تا پایه بلند میبافم از پایه بعد. 1 2 3 و 4. پایه بعد میشه شروع ابتدای رج. یک پایه کوتاه میبافم. ببینید دوستان الگوی بافت همین هست. یک پایه کوتاه، 3 پایه بلند. اینجا ببینید یک پایه کوتاه که اون زنجیره حساب شد، 1 2 3 پایه بلند، بعدی رو اومدم افزایش دادم و بعد از اون هم 4 تا پایه بلند بافتم و پایه بعدیش رو یک پایه کوتاه و این الگو رو تکرار میکنم. 1 2 3 پایه بلند، بعدی افزایش، 1 2 3 4 پایه بلند، بعدی پایه کوتاه و به همین ترتیب این الگو رو ادامه میدم. خب در آخر رج اومدم بست دادم روی اولین پایه بلندی که داشتم. برای شروع رج 12 باز نخ میگیریم، یک زنجیره به عنوان یک پایه کوتاه از پایه بعدی. ببینید درست اولین پایه بلند هست، جا نمونه. روی همون پایه شروع به بافت پایه بلند میکنیم و 9 تا پایه بلند میبافیم. 1 2 به این صورت. خب 9 تا پایه بلند بافت میزنیم. خب به این صورت ببینید که دور میشماریم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 پایه بلند بافتیم. بعد از اون میایم روی پایه بعدی یک پایه کوتاه میبافیم. خب به این صورت و این الگو رو ادامه میدیم. روی 9 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافیم، پایه بعدی یک پایه کوتاه بافته میشه و به همین ترتیب این الگو رو دور تا دور کارمون تکرار میکنیم و بست میزنیم روی اولین پایه بلندی که بافتیم. خب من رج رو به پایان رسوندم، بست زدم روی اولین پایه بلند و نخ رو کات کردم. حالا برای شروع رج 13 همونجا روی این قسمتی که اومدیم بست زدیم قلاب رو وارد میکنیم و یک نخ میگیریم، یک زنجیره میزنیم به عنوان یک پایه کوتاه و از روی همین اولین پایه بلند که اومدیم روش بست زدیم بافت رو شروع میکنیم و 4 پایه بلند میبافیم. 1 2 3 و 4. 4 پایه بلند که بافتیم میایم روی پایه بعدی حالا افزایش میدیم و 2 پایه بلند یک جا میبافیم. 1 همونجا، 2 به این صورت و در ادامه بافت 4 پایه بلند میبافیم. 1 2 3 و 4. روی یکی از اون بسته‌های 8 تایی هستیم و از ابتدای رج میایم بافت رو تکرارش میکنیم. روی پایه بعدیش یک پایه کوتاه میبافیم و به این صورت این الگو رو ادامه میدیم. یعنی میایم روی
4 تا پایه بعد، 1 2 3 4 پایه، هر کدوم یک پایه بلند. پایه بعدیش میشه افزایش، یعنی 2 پایه بلند میبافیم روی 4 تا پایه بعد، هر کدوم یک پایه بلند و پایه آخر این قسمت یک پایه کوتاه میبافیم و به همین صورت دور تا دور کارمون تکرار میکنیم. در آخر رج روی اولین پایه بلندی که بافتیم بست میزنیم. خب به آخر رج که رسیدیم، بست آخر رو ببینید، این پایه کوتاه زنجیره‌ای هست که بافتیم و یک خوشه تشکیل داده. میایم روی اولین پایه بلندی که بافته بودیم، بست آخر رو روی اولین پایه بلند میبافیم به این صورت. خب نخ رو میکشیم و حلقه رو گشاد میکنیم طبق همون چیزی که میبافتیم، اون رو میچرخونیم دور این حلقه بافتمون. برای شروع رج 15 همون جایی که بست زدیم قلاب رو وارد میکنیم، اینجا یک نخ میگیریم، میایم روی پایه بعدی یک نخ میگیریم، یکی میکنیم، این میشه برای ما حکم یک کاهش در واقع. و از روی پایه بعدی شروع به بافت پایه بلند میکنیم، 8 تا پایه بلند میبافیم، 1 2 3 4 5 6 7 و 8مین پایه بلند. به این صورت ما 8 تا پایه بلند که بافتیم، حالا 2 تا پایه بعد رو هر کدوم یک پایه کوتاه نیمه می بافیم، 1 پایه بعدی 2. به این صورت 3 تا نخ داریم، همه رو با هم یکی می کنیم و این الگو رو تکرار می کنیم. میایم روی 8 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند می بافیم، 2 تا پایه بعد رو یک کوتاه نیمه و یکی میکنیم یک خوشه و به این ترتیب دور تا دور این الگو رو کامل میکنیم. خب برای شروع رج 16 میایم نخ رو اینجا وصلش میکنیم، نخ میگیریم در واقع و میام روی پایه بعدی هم یک نخ میگیرم، یکی میکنم، این میشه یک خوشه. رج کاهشی همچنان ادامه داره و میام از روی پایه بعدی شروع به بافت پایه بلند میکنم و میام اینجا 7 تا پایه بلند رو میبافم. خب به این صورت 7 تا پایه بلند رو که بافتم، در ادامه بافت 2 تا پایه بعد که اولیش روی همون خوشه رج قبل هست یک نخ میگیرم، پایه بعدی هم یک نخ میگیرم، 3 تا نخ رو قلاب دارم و به این شکل اون رو یکی میکنم و از پایه بعدی شروع به باف میکنیم و 7 تا پایه بلند میبافیم، 2 تا پایه بعدش رو یکی میکنیم و یک خوشه میبافیم و به این صورت دور تا دور این الگو رو کامل میکنیم. خب رج رو که به پایان رسوندیم، چون این رج پایانی بافتمون هست که قرار هست بافته بشه، بست آخر رو میایم از روی بافت میزنیم. به این خوشه‌ای که بافتیم کار نداریم، میایم روی اولین پایه بلندی که بافتیم یک بست میزنیم و ادامه میدیم بافت رو. روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بست میزنیم که دورگیری بافتمون هست. به این صورت دور تا دور اون رو ادامه میدیم. با یک بست کار رو به اتمام میرسونیم. خب بعد از اینکه به این صورت اومدیم دور تا دور بافتمون رو با بست دورگیری کردیم، حالا میایم اینجا میتونیم نخمون رو کاتش کنیم.
به این صورت و نخ رو آزاد میکنیم. میتونید این نخ رو درون سوزن ببرید به این شکل. و حالا ببینید این پایه‌ای هست که اولین بست رو روش زدیم، میایم روی پایه قبلش سوزن رو میبریم پشت بافت و برمیگردونیم روی همون پایه و باز میبریم پشت بافتمون، چون اینجا باید یه کوتاه میشد دیگه، درست مثل چیزی که اینجا میبافتیم، این قسمت ها میبافتیم. ببینید به این صورت. خب و اضافه نخ رو هم میبریم با همون سوزن لابلای بافتمون میچرخونیم به این شکل. این رو لابلای این میچرخونیم و پنهون میکنیم و اضافه نخ رو کات میکنیم. و بعد از اینکه اضافه نخ رو کاتش کردیم، من میام یه مقدار چسب بهش میزنم تا این خودش رو کامل بگیره و سفت بشه به این صورت. و میریم حالا در ادامه بافتمون برای بافت درب کدو. خب دوستان، قبل از اینکه بریم شروع کنیم بافت درب کدو رو داشته باشیم، برای دستگیری کدو من یه نکته ای رو بهتون بگم. میتونید از این تنابا استفاده کنید که از همون کنف استفاده شده و چند لایه است و بسیار ضخیمه و به دو روش میتونید دربش رو داشته باشید. ابتدا به این روش که به اندازه 30 تا 40 سانتی متر از این تناب رو قیچی میکنید، به این صورت روی همدیگه قرار میدید و میاد یک گره به این صورت اینجا میزنید، محکم میکشید تا این گره‌ای که اینجا زدید محکم و فیکس بشه. خب این یکی از روش های این کار هست که بعد از اینکه این رو خوب محکم کردید و فیکسش کردید تا اینجایی که میشه اون رو میکشیم. خب این یک میفته بالای کارمون، این هم داخل کار قرار میگیره. و بعد از اینکه این رو خوب سفت کردید، اضافه این نخ رو میچینیم که خودش شاید حالا سفت باشه این کار و میاد چسب میزنید دور تا دور این کار رو تا این خوب خودش رو بگیره که در نره دوباره، چون جنس نخ طوری هست که احتمال اینکه باز بشه زیاده. به این صورت روش رو هم چسب میزنیم و فیکسش میکنیم. این رو میذاریم قشنگ ابتدا خشک میشه به این صورت. حالا روش دوم چجوریه که بخواید داشته باشید؟ ببینید یه اندازه ای رو در نظر میگیرید به همین صورت، میاد یک لایه کار رو شما گره میزنید سمت دیگه، مثلا حالا انقدر بافت رو شما در نظر بگیرید، سمت دیگه کار رو هم میایید به همین صورت گره میزنید. حالا این زیاد هستا، من چون نمیخواستم حالا فعلا اینو قیچی کنم. ببینید انقدر بافت رو شما در نظر میگیرید و این میتونه بیفته روی بافت، اینجاشو کوتاه میکنید درست مثل این چیزی که انجام دادم، چسب میزنید، این هم میفته توی درب قرار میگیره. به این صورت هم میتونید کار کنید یا که به این شکل. خب پس این رو آماده میکنیم. خب برای شروع بافت درب کدو میایم یک حلقه جادویی میزنیم و یک زنجیره میزنیم. این زنجیره میشه اولین پایه کوتاهی که ما داریم و ادامه میدیم 7 تا پایه کوتاه میبافیم. پس این میشه یک، این زنجیره اولین پایه هست، 1 2 ادامه میدیم 3 4 5 6 7 در کل 8 تا پای کوتاه بافتیم. خب ببینید 1 2 3 4 5 6 7 این زنجیره ابتدایی بافتمون هم میشه 8. خب حالا اینجا بیایم این بندینکی رو که آماده کردیم این رو درون کارمون قرار میدیم طوری که حلقه بالا باشه، گره به سمت زیر کار میفته. خب به این صورت و میایم نخ حلقه رو یک مقدار اینجا میکشیم
حالا من میخوام بست بزنم. ببینید دوستان، بست رو همون جور که طبق الگوهای قبلی بافت میزدیم بست میزنیم. بست به همون صورت انجام میشه. 1 2 3 4 5 6 7 8 روی زنجیره اول که اولین پایه رو حکم اولین پایه رو برامون داشت، از پشت بافت قلاب وارد میشه و درون حلقه میکنیم، میکشیم میاریم به پشت بافت، درست مثل چیزی که تا الان میبافتیم، مثل خود بدنه بافت. و این رو یک مقدار گشاد میکنیم. خب و از درون بافت اون رو رد میکنیم تا یک گره خوبی اینجا ما داشته باشیم. این رو هم میکشید دوتا نخ رو. ببینید این شکل بافت است، میفته روی کار. خب الان این بندی که برای درب کار هست اینجا فیکس شده و ما ادامه میدیم بافت رو طبق چیزی که گفته میشه. خب برای شروع رج دوم همون جایی که بست زدیم، حلقش این جلو هست، میایم نخ رو قلاب رو وارد میکنیم و نخ رو میکشیم به روی بافت میاریم. یک زنجیره میزنیم. اینجا شروع رج دوم هست و همینجا کنارش یک پایه کوتاه میبافیم. میام روی پایه بعدی ادامه میدم و پایه کوتاه میبافم. روی هر کدوم از پایه ها 2 تا پایه کوتاه میبافیم به این صورت. خب روی هر پایه 2 تا پایه کوتاه بافتیم و تکرار میکنیم تا به آخر رج برسیم. خب به این صورت ببینید رج رو که به پایان رسوندم. آخر رج بست که میخوایم بزنیم این اولین زنجیره است. ما به این کار نداریم، میایم روی اولین پایه کوتاهی که بافتیم، قلاب از پشت وارد میشه، نخ حلقه رو میگیریم، درست مثل چیزی که تا الان میبافتیم. به پشت بافت میبریم، عذرخواهی میکنم، و نخ حلقه رو یک مقدار گشاد میکنیم و کار رو میایم از درونش رد میکنیم به همون روشی که انجام میدادیم. این دیگه چیز خاصی دیگه ای نداره و اون رو اینجا فیکسش میکنیم. خب این تا به اینجای بافته. برای شروع رج سوم همون جایی که بست زدیم، نخ حلقه رویش کامل مشخص هست، میام یک نخ میگیرم، یک زنجیره میزنم که به عنوان یک پایه کوتاه هست. میام روی پایه بعدی 2 پایه کوتاه میبافم و پایه بعد 1 پایه کوتاه، پایه بعد 2 پایه کوتاه، یک جا می بافم، پایه بعد 1 پایه کوتاه و به همین ترتیب 1 پایه کوتاه، 2 پایه کوتاه، 1 2 و به همین صورت اون رو کامل میکنم. به این صورت بافت رو که به پایان رسوندیم، در پایان رج ما باید 24 تا پایه داشته باشیم و در آخر رج بست رو به همون صورت میزنیم. ببینید این اولین این زنجیره است، به این کار نداریم، میایم روی اولین پایه کوتاه بست از پشت طبق الگو میزنیم. برای شروع رج چهارم همون جایی که بست زدیم، نخ لوپ رویش رو میگیریم و نخ رو میکشیم و به بیرون میاریم. اینجا یک زنجیره میزنیم که حکم یک پایه کوتاه رو داره و میام از روی پایه بعدی شروع به بافت پایه بلند میکنم. روی پایه بعد 2 پایه بلند یک جا میبافم و افزایش میدم به این صورت. پایه بعدی هم همینطور روی 2 پایه افزایش داریم، یعنی روی هر کدوم 2 تا پایه بلند میبافیم. همونجا دومی رو هم به همین صورت میبافم و میام روی پایه بعدیش یک پایه کوتاه میبافم. این الگوی بافتمون هست که تکرار میشه.
میام روی 2 تا پایه بعد هر کدوم 2 تا پایه بلند، 2 پایه بلند، بعدی 1 پایه کوتاه و این الگو 8 مرتبه تکرار میشه. خب به این صورت بافت رو که به پایان رسوندیم اومدم بست زدم روی اولین پایه بلندی که بافتیم. حالا برای شروع رج 5 قلاب رو وارد میکنیم و یک نخ میگیریم، یک زنجیره میزنیم به حکم یک پایه کوتاه و میام روی پایه بعدی یک پایه بلند میبافم. 2 تا پایه بعد رو میام افزایش میدم، یعنی روی هر کدوم 2 تا پایه بلند یک جا میبافم. پایه بعد هم به همین صورت میایم 2 تا پایه بلند یک جا میبافیم و پایه بعدی رو 1 پایه بلند میبافم و روی پایه بعد که تو رج قبل کوتاه بافته شده همچنان میام 1 پایه کوتاه میبافم و این الگو رو 8 مرتبه تکرارش میکنم، یعنی پایه بعدی 1 پایه بلند بافته میشه تک، پایه بعد افزایش افزایش، 1 پایه بلند 1 پایه کوتاه و به همین صورت این الگو رو کامل میکنم. خب به این صورت رج رو که به پایان رسوندیم بست زدیم روی اولین پایه بلندی که بافتیم. حالا در ادامه برای شروع رج 6 قلاب رو وارد میکنیم و یک نخ میگیریم، یک زنجیره میزنیم به عنوان یک پایه کوتاه. از روی پایه بعد دقت کنید چون پایه بلند هست مخفی نشه، شروع به بافت پایه بلند میکنیم. 1 2 این رج دیگه افزایش نمیدیم. 3 4 5 بله و 6 پایه بلند و از ابتدای رج تکرار میکنیم. میایم روی پایه بعدی که کوتاه هست 1 پایه کوتاه میبافم به این صورت و این الگو رو ادامه میدم. 6 تا پایه بلند 1 پایه کوتاه، 6 پایه بلند 1 پایه کوتاه و اون الگو رو 8 مرتبه تکرار میکنم. خب بعد از اینکه رج رو به پایان رسوندیم و بست آخر رو زدیم، برای شروع رج 7 قلاب رو وارد میکنیم، یک نخ میگیریم، یک زنجیره که به عنوان یک پایه کوتاه هست و 2 تا پایه بلند میبافم. ببینید پایه بعدی همین پایه اولین پایه بلند هست، اینو دقت کنید جان اندازید. 1 پایه بلند روی این پایه تک میبافم، پایه بعدی هم 1 پایه بلند. خب حالا 2 تا پایه بعد رو میام افزایش میدم، یعنی رو هر کدوم 2 تا پایه بلند میبافم. 1 و 2 میام روی پایه بعدی افزایش، 2 پایه بلند و 2 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند تک میبافم. 1 پایه بعدی 2 و پایه بعد که پایه کوتاه رج قبل هست میام روش 1 پایه کوتاه میبافم. این میشه الگوی بافتمون که اون رو 8 مرتبه تکرار میکنیم. 1 پایه بلند 1 پایه بلند افزایش افزایش، 1 پایه بلند 1 پایه بلند 1 پایه کوتاه و الگو تکرار میشه. خب در آخر رج بست زدیم و نخ رو کات کردیم. حالا برای شروع رج 8 یک زنجیره میزنم و میام روی پایه بعدی شروع به بافت پایه بلند میکنم. روی پایه بلند ها هر کدوم 1 پایه بلند، 1 2 3 .
ادامه میدم اون رو روی به همین ترتیب ادامه میدم. 8 تا پایه بلند میبافم تا برسم روی این پایه کوتاه. 8 تا پایه بلند بافته شد و میام روی پایه بعدی که کوتاه رج قبل هست یک پایه کوتاه میبافم و باز ادامه میدم روی 8 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند، روی پایه کوتاه یک پایه کوتاه و این الگو رو 8 مرتبه تا پایان رج تکرار میکنم. خب رج رو که به پایان رسوندیم بس زدیم روی اولین پایه بلند. حالا برای شروع رج نهم و رج پایانی بافتمون میایم همون رج پایانی که بست میزدیم و دورگیری میکردیم لبه خود کدو رو هم بافته بودیم به همون صورت میایم اینجا یک نخ میگیریم. بله نخ رو میکشیم میاریم بیرون و از روی پایه بعد بافت رو ادامه میدیم. روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه می بافیم. میتونید برای اینکه ابتدای رجتون رو داشته باشید یک مارکر هم به ابتدای بافتتون بدید به این صورت. خب دور تا دور بافت رو روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بست میزنیم و به این شکل اون رو کامل میکنیم و نخ رو هم که خواستیم کاتش کنیم درست مثل چیزی که دهنه کدو بافته بودیم درون سوزن میکنیم و نخ رو میایم کات میکنیم. خب دوستان به این صورت کار بسیار زیبامون رو به پایان رسوندیم. این درون بافتمون شد. میتونید با دست اون رو بهش حالت بدید و در نهایت روی کار اون رو سوار کنید. همونطور که گفتم میتونید اون رو خوب حالت بدید با دستتون تا فیکس بشه به این صورت. امیدوارم از این آموزش بسیار زیبا هم لذت کافی رو برده باشید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید و ویدیو رو تماشا کردید. امیدوارم شما رو همچنان در ویدیوهای بعدی هم ببینم. لایک و سابسکرایب یادتون نره تا یه آموزش دیگه. خدا نگهدارتون.